بسم الله الرحمن الرحیم. برای بنده امروز روز بسیار شیرینی است. ما خودمون حرف داریم، هیچ لزومی ندارد که ما به لیبرالیسم قرن 18 اروپا مراجعه کنیم و دنبال این باشیم که کانت چی گفته است، جان استوارت میل چی گفته است، دیگری چی گفته است، دیگری چی گفته است. ما خودمون حرف داریم، منطق داریم. خواهم گفت که نمیتواند اون حرفها برای ما راهگشا باشد به دلایلی. مقوله آزادی را اسلامی بدانید. البته به نظر من دو گروه هستند که با هم دارن همکاری میکنن بر ضد اسلامی کردن و بومی کردن و خودی کردن مقوله آزادی. یک گروه کسانی هستند که در کلماتشون مرتب از گفته های فلاسفه دو سه قرن اخیر غربی برای مسئله آزادی شاهد میارن. فلان کس اینجور گفته است، فلان کس اینجور گفته است. حالا اینا البته نجیب ها هستند که اسم میارن. بعضی فیلسوف نماهای مطبوعاتی هم هستن که اسم هم نمیارن، حرف جان استوارت میل رو میگن اما اسمش نمیارن، به اسم خودشون. حرف فلان فیلسوف فرانسوی یا آلمانی یا آمریکایی رو میارن اما اسمش نمیارن، به نام خودشون میگن. اینا هم خب حالا تقلب میکنن لکن بازم کمک میکنن به اینکه این فکر به وجود بیاد که تفکر آزادی، مفهوم آزادی اجتماعی یک فکر غربی است، یک هدیه‌ای از سوی غرب است برای ما. اینا یک دسته. یک دسته دیگه هم که به اینها ندانسته کمک میکنن کسانی هستند که تا مفهوم آزادی مطرح میشود فوراً مرعوب میشوند، احساس وحشت میکنن، فریاد میکشن که آقا دین از دست رفت. نه، دین بزرگترین پیام آور آزادی است. چرا دین از دست برود؟ آزادی درست، آزادی معقول مهمترین هدیه دین به یک ملت است، به یک جامعه است. به برکت آزادی است که اندیشه ها رشد پیدا می‌کنند. اینجا مرکز مقاومت است.